الان نماز میکنه بیا بیا کن این دیوار رو باشه زیرش نور دارن خب بسته بلند کنین ها اینجوری بگید بشه ببینید ها نه هیچ
خبر کلاش نه غیر این چیز دیگه بزرگ ما الان که بیرون قربان دوستان شما خوبی سلامتی آقا اینا چند؟ برات میخوام نیست خوب میخوام بخرم اونجا یکم لبوش بخورید جمال ای لبون بیا همه دیگه
سعی می‌کنی یه چیز قیمت بگیری مریم مردش نصیب آسمون ايش يرتي ولا برجورم دي دو فوتوغراف كورتنا شاهدنا عايش شفناك
جنس به جنس داری؟ از همین تار همین رنگ Ja, wat wil je allemaal? همین یکی رو الان کلاسی برام میکنی